با هر ذائقه‌ای طرفدار این سالاد مقوی و خوشمزه میشید. با اکوکوک همراه باشید. 1 عدد هویج آب پز شده رو خرد کنید. داخل کاسه بریزید. 4 عدد خیارشور رو خرد کنید. به هویج‌ها اضافه کنید. 3 عدد تخم مرغ آب پز شده رو خرد کنید. به مواد قبلی اضافه کنید. یه دسته شوید تازه رو هم خرد کنید. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، نصف قاشق چایخوری نمک، 2 حبه سیر رنده شده، 400 گرم لوبیا سفید پخته شده، 3 قاشق غذاخوری سس مایونز اضافه و مخلوط کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. طعمش بی‌نظیر و سرشار از پروتئینه. نوش جان. آیا میدونستید که میتونید با زدن دکمه تانکس در زیر همین ویدیو هر چقدر هم که کوچک باشه بهمون کمک مالی کنید و این باعث میشه بتونیم ویدیوهای خیلی با کیفیت‌تر و متنوع‌تری برای شما عزیزان آماده کنیم. با این کمک مالی میتونید کامنتتون رو از بقیه متمایز کنید